داشتم مطالعه میکردم که دیدم یه مطلب خیلی جالبی است که منو به یاد شعر مولانا انداخت. اول اون مطلب رو بگم: اگر کسی خوبیای تو را فراموش کرد، تو خوب بودن را فراموش نکن، چون خوب همیشه خوبه. درسته که بقیه عادت کردن که بدی رو ببینن تا خوبی رو، ولی تو این وقت بد نشو، همیشه همون آدم خوبی که هستی باش و خواهی بود و همیشه تو قلب دیگران جای خواهی داشت، چون تو خوب. و شعری که منو به یاد این مطلب انداخت میگه: هر کس بد ما به خلق گوید، ما چهره ز غم نمی خراشیم، ما خوبی او به خلق گوییم تا هر دو دروغ گفته باشیم. هر دو ما دروغ گفته باشیم.